حمزه زنده داشت همیشه اینقدر ساکته یا تو تهدیدش کردی ساکت بشه؟ تهدید که نه، بلکه هشدار دادم از تو یکی دور بمونه. والا ما سال هاست که دوستیم، اما این هیچ وقت حرف دلشو نزد. دهنش خیلی قرصه. حرف دلمو زدم اما به تو نه، به همونی که باید میگفتم دیگه. نه بابا. ماشاءالله. آره گفته. خیلی خوب بیا. حاله؟ نه باور کن من گرسنم نیست. یه ذره بخور دیگه. دختر وقتی میدونستی شام میریم بیرون خب چیزی نمیخوردی دیگه. نه راستش شام مامان بزرگو دادم، اونم به زور مجبورم کرد. سوپ زیاد خوردم. در ضمن رژیمش رو رعایت میکنه. مثل شماها که نیست که. تو چرا شام نخوردی؟ گفتم که شام خورده بودم. راستش حاله تا اصلا خوب نمیتونی دروغ بگی. واقعا؟ ولی همه به هم میگن من توی دروغ گفتن حرفه‌ایم. عجب. شاید، اما الان اصلا خوب دروغ نمیگی. بگو چرا شام نخوردی؟ خب راستش من اون غذاها رو دوست نداشتم و ادامه بده. من بلد نیستم با چوب غذا بخورم. پس واسه همین دروغ گفتی که شام خوردی؟ این که دروغ نشد. اگه غذا رو دوست نداشته باشی اشتهات کور میشه دیگه. پس الان گرسنت؟ نه از بس آب خوردم شکمم سیر شد. خیلی خب بریم یه چیزی بخوریم؟ همین دورو برا. نه میل ندارم. آخ. های جلو تو ببین احمق. الو. آره وای پسر ولش کن، تو قبلا هم گفتی اون کار خوبه اما چی بودون؟ خیلی مزخرفه. کی؟ الان؟ کجا؟ اون رستوران خیلی مشهوریه، سر و وضع منم مناسب نیست، من اونجا چطور برم؟ باشه اگه تو پرداخت میکنی من میتونم بیام. آره باشه درسته. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.